با این دسر کم خرج و بی درد سر پذیرایی تو کامل کن. با اکوکوک همراه باشید. سه لیوان آب، سه لیوان شیر، نصف لیوان آرد، نصف لیوان شکر، نصف لیوان نشاسته ذرت داخل قابلمه بریزید و هم بزنید. برای اینکه کانالمون رو گم نکنی و از آموزش‌های جدیدمون خبردار بشی، دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو حتما بزن. یه قاشق مرباخوری وانیل اضافه و مخلوط کنید. روی حرارت بذارید و مدام هم بزنید. وقتی غلظت اون به این حد رسید، شعله رو خاموش کنید. داخل ظرف بریزید و اجازه بدید همدمای محیط شه. دوستان عزیزم، ما توی کانالمون کلی آموزش خیلی جالب و کاربردی داریم که نمونه‌ش رو هیچ کجا نمیتونید پیدا کنید. یه سر بزنید تا ببینید که چطور میتونید با مواد ساده و در دسترس کلی غذا و شیرینی‌های جدید و خوشمزه درست کنید. توی این فاصله یه لیوان شیر، 2 قاشق غذاخوری پودر کاکائو، 1 قاشق غذاخوری نشاسته ذرت، 200 گرم شکلات تخته‌ای رو با هم مخلوط کنید. روی حرارت بذارید و مدام هم بزنید تا غلیظ شه. مواد شکلاتی رو روی مواد قبل بریزید و همه جای ظرف پخشش کنید. مقداری شکلات رنده شده روی دسر بپاشید و 3 ساعت توی یخچال قرار بدید. هر اندازه‌ای که دوست داشتید برش بزنید. این دسر در عین ساده بودن فوق‌العاده لذیذه. واسه مهمونی و دور همی یه انتخاب شیک و ساده است که زحمت و خرجش هم کمه. نوش جان. اگه از این آموزش خوشتون اومد، باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.